سلام به دوستان و همراهان عزیز موجی شو. از ساختمان نخست پلاسکو به عنوان نخستین آسمون خراش و ساختمان مدرن خاورمیانه یاد می شد. این ساختمان 17 طبقه با اسکلت فلزی که در سال 1341 گشایش یافته بود، یکی از مهمترین کانونهای تولید و فروش پوشاک در تهران بود. و متاسفانه این ساختمون در روز پنجشنبه 30 دی 1395 بعد از گذشت 54 سال از ساخت بر اثر آتش سوزی فرو ریخت و 560 واحد تجاری داخلش نابود شد. پلاسکو که بعد از 3 ساعت و نیم سوختن فرو ریخت هنوز شماره بسیار زیادی از آتش نشانها در حال مهار آتش در بیرون و درون ساختمون بودن. پلاسکو با 42 متر بلندی در هنگام ساخت در سال 1341 بلندترین ساختمان تهران بود و در کنار ساختمان آلومینیوم از نخستین آسمون خراش‌های تهران به شمار می‌رفت. این ساختمان نماد تهران نوین و معماری مدرن در پایتخت ایران بود و به عنوان یک نماد شاخص شهری به شمار می‌رفت. و در ادامه همراه ما باشید تا با تاریخچه و سرنوشت ساختمان پلاسکو بیشتر آشنا بشید. اما لطفاً قبلش زیر همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله اول از همه از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. با رخ دادن انقلاب اسلامی در سال 1357، الغانیان دارنده ساختمون، مثل بسیاری دیگه از سرمایه داران مورد خشم مقامهای جدید انقلابی قرار گرفت و بعد از اعدام با تیربارون، دارایی‌هاش از جمله ساختمون پلاسکو مصادره شد و به بنیاد مستضعفان انقلاب اسلامی داده شد. در دوران پس از انقلاب سال 1357، بهره‌گیری که از ساختمان پلاسکو می‌شد، به ویژه در طبقه‌هایش که کارگرهای تولیدی مشغول کار بودند، تناسبی با مجوز استفاده و ظرفیتش نداشت و این قضیه با این آتش سوزیش مرتبط دونسته شده. در مورد آتش سوزی همچنین مالک ساختمان، شهرداری و وزارت تعاون، کار و رفاه اجتماعی به عنوان مقصرها در نگهداری سازه معرفی شدند. اما یه سری گمان زنی هایی هم پیرامون رخداد یک انفجار برنامه ریزی شده در ساختمون هم منتشر شده بود. اندکی پس از ریزش ساختمون، کار ساخت پلاسکوی تازه آغاز شد و در دی 1399 اعلام شد که از اردیبهشت 1400 پلاسکوی تازه کارش رو آغاز میکنه. پارکینگ و پروانه ساخت این سازه جدید از موردهای اختلاف میان شهرداری تهران و بنیاد مستضعفان بودن. رسانه ها هم به موضوع وارد شدن و از طی نشدن مرحله های قانونی برای ساخت ساختمان جدید نوشتن و پلاسکوی جدید رو نماد تبعیض و بیقانونی خوندن. با این حال ساخت کم کم به پایان کار رسید و پس از نمایش نما، نقد هایی به معماری سازه وارد شد و نمای بیرونیش به یک شوخی میون مردم تبدیل شد. ساختمان پلاسکو توسط حبیب الله الغانیان، سرمایه‌دار یهودی، رئیس انجمن کلیمیان تهران و مالک شرکت پلاسکو از بزرگترین صنایع پلاستیک‌سازی ایران ساخته شد و نام ساختمان هم از همین جا اومده. کار ساخت این ساختمان از سال 1339 تا سال 1341 جریان داشت و با ارتفاع 42 متر در هنگام گشایش بلندترین ساختمان تهران بود. تا اینکه در سال 1342 ساختمان بورس تهران با ارتفاع 68 متر عنوان بلندترین ساختمان پایتخت رو از پلاسکو گرفت. همونطور که قبلتر گفتیم، با رخ دادن انقلاب اسلامی در سال 1357، الغانیان دارنده ساختمان مثل خیلی دیگر سرمایه داران مورد خشم مقامهای جدید انقلابی قرار گرفت و ایشون در 27 بهمن در تهران بازداشت شد و به زندان قصر انتقال پیدا کرد. توی 19 اردیبهشت 1358، صادق خلخالی در یک دادگاه 20 دقیقه ای او رو محاکمه کرد و براش مجازات اعدام رو در نظر گرفت. سپس در روز بعد، الغانیان به همراه زندانی های دیگه در زندان قصر تیرباران شد. همه ی دارایی های حبیب الله الغانیان از جمله ساختمان پلاسکو و ساختمان آلومینیوم مصادره شدند و به بنیاد مستضعفان انقلاب اسلامی داده شدند
با تلاش‌های بازماندگان برای پس گرفتنش سودی نداشت. بنیاد مستضعفان هم با حفظ مالکیت همه واحدهای پاساژ پلاسکو رو به شکل سرقفلی واگذار کرد. طبق خاطرات محمد یگانه منتشر شده که در مجموعه تاریخ شفاهی دانشگاه هاروارد، هشبر یزدانی سرمایه‌دار بهایی هر دوی این ساختمان‌ها رو در سال 1354 از الغانیان خریده بود که پلاسکو با قیمت 20 میلیون تومان اون زمان معامله شد. همونطور که گفتیم در دوران پس از انقلاب 1357 بهره‌گیری که از ساختمان پلاسکو می‌شد تناسبی با مجوز استفاده و ظرفیتش نداشته. علی فاضلی رئیس اتاق اصناف هم به تولیدی پوشاک شدن و وجود حجم بالایی از مواد اشتعال‌زا در ساختمان اشاره کرده بود. بر پایه گزارشی در بی بی سی فارسی در بهمن 1395 این ساختمان دارای 590 واحد تولیدی و فروشگاه پوشاک بود و طبقه های پایین تر بیشتر شامل خرده فروشی ها و طبقه های بالایی هم بیشتر شامل تولیدی و عمده فروشی ها بود. این ساختمان لوله کشی گاز نداشت و اگرچه به عنوان یک تولیدی و فروشگاه پوشاک به طور همزمان پر از مواد قابل اشتعال بود، کارکنای فروشگاه ها بیشتر از بخاری های برقی یا گازی یا چیزایی مثل اونها برای گرم کردن خودشون بهره می بردن. تا سال 1395 بارها شنیده شد که ساختمان قراره به بهونه بازسازی یا نوسازی خراب بشه، چیزی که در هر بار با اعلام موضع مخالف از سوی مغازه‌دارا و فروشندگان روبرو می‌شد و این ساختمان به همون شکل به زندگیش ادامه می‌داد. مغازه‌دارا با تغییر نمای بیرونی ساختمان هم مخالف بودند. برای ثبت ملی ساختمان هم تلاشای شده بود که شکست خوردند. تعمیراتی هم قرار بود که توی این ساختمان انجام بشه، اما در پایان چنین نشد. سهم اشتغال ساختمان پلاسکو در صنعت پوشاک کشور حدود 0.6% بود که نشونی از نقش بسزای اون در اشتغال بود. توی اون زمان با توجه به نزدیک شدن به ایام عید، بیشتر واحدهای تولیدی مشغول به کار بودن که بتونن پاسخگوی نیاز شب عید مردم باشن. نرخ اجاره ها و فروش سرقفلی توی پاساژ پلاسکو هم متفاوت بود و ارزش سرقفلی بعضی از مغازه ها به 4 تا 5 میلیارد تومان هم میرسید و اجاره بهای بعضی از اونها نزدیک به 30 تا 40 میلیون تومان در ماه بود. در صبح پنجشنبه 30 دی 1395 طبقه های 8 و 9 این ساختمان متاسفانه گرفتار آتش شدند و در ساعت 7:59 هم آتش نشانی تهران گزارش رخداد رو دریافت کرد. ساختمان اندکی پس از آتش سوزی در هنگامی که هنوز شماری از نیروهای آتش نشانی تهران و شهروندان در اون حاضر بودن ریزش کرد. بر اثر آتش سوزی ساختمان پلاسکو و عملیات های آوار برداری حدود 235 تن مصدوم شدند که برخی از اونها به صورت سرپایی درمان شدند. یکی از آتش نشانای حاضر در زمان تخریب به علت شدت سوختگی در بیمارستان درگذشت. همچنین پیکر 15 آتش نشان و 5 شهروند عادی هم از زیر آوار خارج شد و با این حساب مجموع قربانیان اعلام شده از سوی پزشکی قانونی تا کنون 21 نفره. بر پایه اعلام رسمی شمار مفقودین غیر آتش نشان پلاسکو 10 نفر بوده که پیکر 5 تن اونا شناسایی شدن. آواربرداری پلاسکو حدود 9 روز طول کشید و طی اون 1900 کامیون حدود 20 تن خاک و نخاله رو از محل خارج کردن. ساختمان تازه پلاسکو 20 طبقه است و دارای 5 طبقه در زیر زمین و 15 طبقه در روی زمینه. در مورد پیشنهاد معماری‌های ایرانی و اسلامی برای سازی جدید نقدهایی وارد شده. مدیر پروژه هم درباره ساختمان تازه گفته که سازه جدید فلزی و کاملا پیچ و مهره‌ایه که با ساختمان پیشین پلاسکو که در حادثه کمتر آسیب دیده تلفیق میشه و به حالتی سنتی و مدرن در خواهد اومد. خب دوستان عزیز مرسی از اینکه تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. اگر خوشتون اومد لایک کنید و نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید.